الو سلام. نه بیدارم آقای منصوری. مرسی که زنگ زدین، ممنون. نه نه نگران نباشید جان. هشتونیم خوبه اونجا باشم؟ هشتونیم آره. نه میرسونم خودمو، نگران نباشید. بله چشم چشم چشم، میرسونم میرسونم. نارگل بابا پاشو. نارگل بابایی پاشو. نارگل جون سلام. پاشو. سلام بابا. پاشو بابا دیرش شد. یه خوشگلم با تو. نارگل بابا بجون دیر شد، صبونت هم باید بخوری. یا آقا نمیتونم. برای چی؟ خیلی خوب، بیا بیرون عوضش میکنم. نه نه نه، باید یعنی ناس رو بیاری. باشه الان میارم. همین چی رو برداشتی؟ چیز جا نذاشتی؟ کیف، کیفم یادت رفت. خب بابا تو خودت باید همه این کاراتو بکنی دیگه. مامان این کارا رو میکرد. احمد آقا بیا اینا رو حساب کن. چشم آسم، کار آقا نادری را بنداز، زودتر بره، من دستم بنده. چشم چشم. داداش به جون مجله دارم. چشم آقا، منم که بیکار نیستم، میبینین که شما اینجای کار مردم را بندازی. آی نداری، مثل این که روبرا نیستی. نخیر بنده خیلی هم روبرا هم، شما روبرا نیستی، فهم کنه هم از خود وقت اضافه دارم. نخواستی. ای بابا واسه این چه طرز حرف زدن با مشتری. آقا نادری، آقا نادری، خواهش می‌کنم آقا نادری، خواهش میشه که آقا تو رو خدا، ما هر وقت اومدیم اینجا کلی علاف شیم تا کارمون راه بیفته. جوونه دیگه، خواهش میکنم بفرمایید. تو رو خدا بفرمایید، خواهش میکنم بفرمایید. تغذیه تو بذار تو کیفه، تو ماشین نمون. چی شد؟ حالا چرا بد شد؟ ها؟ خوبی بابا؟ بابا واقعا دعوا شد؟ نه بابا، یعنی دعوای دعوا که نه. بله عزیزم، چرا نمیشه تاپ بازی کنی؟ میشه تاپ بازی کنم؟ سلام مریم جون. سلام عزیزم. حالا چطور؟ کیفت بده من؟ آقای نادری. بله. یه چند لحظه میایین داخل؟ الان وقت ندارم، کار واجبیه. بذارید وقتی بعد از ظهر اومدم دنبال نارگل. خدافظ. آقای منصوری، من که خودم نمیخوام دیر بیام که آقا ترافیکه. نه برای چی کسی رو بفرستی؟ من چرا قرمز رد کنم یه رو به دیگه اونجا؟ نمیسوزه، خبر نمیسوزه آقا. الان میام میرسم. خداحافظ. خود باشه، خداحافظ. داری بزن کنار، راحت با تلفنت حرف بزن، مزاحم مردم نشو. ها همچی برای خود لم دادی؟ نمیدونی ماشین پشت سرت وایساده؟ وقتی چرا قرمز کجا برم؟ خوشت میاد جهر عوض کنی ها؟ نه بابا تو نیستم، بگو یه داره گوشه قهد کن، قهد کن، خودم بهت زنگ میزنم. چیه چته؟ عوض معذرت خواهی کردن شیشه میدی بالا؟ واسه چی معذرت خواهی کنن؟ اصلا دوست داشتم یواش دارم، مشکلی داری؟ بس که بی فرهنگی. من بی فرهنگم الان بهت میگم.
بهزاد بچه‌ها کوشن. به به آقا مرده بالاخره تشریف آوردی؟ کوشن. یادت نره ها. رفتن. رفتن؟ ما دیر کردی منصوری که جات فرست. ای بابا گفتم وایس من میرسونم خودم. سر صبحی کیو ادب کردی؟ ول کن تو رو خدا دیگه. همه دیوونه شدن. سلام. کدوم؟ می این؟ آره. پشو پشو آقا منصور چی کارت داره؟ به جون خودم اصلا نفهمیدم چطور شد. صبح از خواب بیدار شدم، نارگولو بیدار کردم، بهش صبحونه دادم، بردمش من. ولی نمیدونم چطور شد که یهو همه چی دست به دست هم داد تا من دیر برسم سر کار. اشکال نداره، پیش کرد. ولی آخه شما میدونی من اصلا همچی آدمی نیستم. الان واقعا شرمندم، نمیدونم چی بگم. به هر حال شما هم داری از آبروت هزینه میکنید. این حرفا چیه بابا؟ ما 6 ساله با هم دیگه همکاریم، یعنی چی؟ ولی آخه الان من دارم همه چی رو خراب میکنم. خراب نمیکنی، فقط مونده با وضعیت فعلیت کنار بیای. همین. خیلی سخته. سخته ولی باید باش کنار بیای. میخوای یه مدت بمونی خونه استراحت کنی؟ نه بمونم خونه بدتره، دیوونه میشم. سعی خودمو میکنم. به هر حال شما مسئولی، باید کارو برسونی. تو نمیخواد نگران من باشی. بیا کارت یه وکیله به اسم معینی، از دوستای قدیمیمه، تو کار خیره. یه خبرنگار خوب از من خواستم، چی شطور معرفی کردم. ممنون. آره برو خونه به سر وضعت برس، یه استراحتی بکن، بعدم باش قرار بذار، برو پیشش. باش. ببین هیچ عجله‌ای هم تو کار نیست، سر فرصت کار کن. چشم. مهتاب آقای نادری، آقای نادری سلام. کجا داری میری؟ سلام، منصوری فرستادم دنبال گزارش. چرا من داغونی؟ هیچی بابا، میمونی برگردم؟ نه من به سری به منصوری میزنم بعد میرم فرنگسرا. اگه تونستی بیا، یعنی بیا، خود کار دارم. باشه رسیدم میام. رسیدم نه، حتما بیا، کار واجب دارم. باشه خداحافظ. خداحافظ. بله بفرمایید، در خدمتتونم. نادری هستم، مهرداد نادری. آقای منصوری گفت. بله آقای نادری، خیلی خوش اومدین. آقای معینی منتظرتونن. چند از تشریف داشته باشید لطفاً. میتونید برید داخل. ببخشید ترسوندمتون. بفرمایید. خوش آمدید.
منصوری خیلی لطفه تعریف میکنه، میگه تو کارتون تکی. آقای منصوری زیادی به من لطف داره. منصوری رو من میشناسم، بی جهت از کسی تعریف نمیکنه. ببخشید من متوجه نشدم، منصوری ازم خواسته من بیام اینجا یه گزارش تهیه کنم. واقعا باید گزارش تهیه کنم یا قضیه چیز دیگه است؟ نه، اونم بستگی به خود شما داره. من به اتفاق یه سری از دوستا یه ستاد خیریه رو راه‌اندازی کردیم با عنوان نظر فرهنگی. خیریه؟ به معنی خیلی وسیعش. هر کس بنده توانش هر کاری از دستش برمیاد یه وقتی رو برای این خیریه میذاره. این صرفا به این معنی نیست که این کار خیر مادیه، میتونه در حد محبت کردن یا گذشت کردن در حق کسی باشه. آها، گذشت. محبت و گذشت. به عنوان مثال برای یه آدم با سطح درآمد پایین یا متوسط گرفتن یه وکیلی با سابقه کاری من تقریبا نشدنیه. کاری که از دست من برمی اومده این بوده که یه وقتی رو برای همچین پرونده‌ای بذارم. البته بابتش پولی هم دریافت نمی‌کنم. چه جالب، پولم نمی‌گیریم پس. خانم دو تا فنجون لطفا. جالب‌تر اینه که وقتی شما از این ستاد یه گزارش تهیه می‌کنید تا آدم‌های بیشتری باهاش آشنا بشن، یه جوری ناخواسته توی امر خیر شریک شده. یعنی فقط شما می‌خواید من بیام اینجا یه گزارش براتون تهیه کنم، نمی‌خواید بیام اینجا تا یکی از پرونده‌های خیریه‌تون حل شه. ببین آقای نادری، من نمی‌دونم نگید همه اینا اتفاقی بوده و اون خانمی که صبح دم در دیدمش و ماشیتون داشت سوار ماشینش می‌کرد اتفاقی اومده بود اینجا. بذارین خیالتون راحت کنم. راجع به اون پرونده خیریه‌ای که دستتون من رضایت بده نیستم. ثواب و کار خیر و این چیزا رو هم نمی‌فهمم، دلیلی نداره که بفهمم. راجع به اون گزارشی هم که ظاهراً به اسمش من آوردین اینجا، بذارین نظر واقعیمو بهتون بگم. به نظر من شما این مش آدم پولدار، این که خوشی زده زیر دلتون، هر کاری دلتون خواسته کردین، حالا که پیر شدین به فکر آخرتتون افتادین، میخواین کار خیر انجام بدین. ای بابا دارین تشریف میبرین؟ بله. آینا داری دارید خیلی زیاد روی میکنه. آقا شرمنده ام، من اهل اینجور چیزا نیستم. من قد تو زندگی خودم بدبختی دارم که کلاه خودمو نگه دارم برام کافیه. با اجازهتون. چقدر عصبانی بود. آجا من چه مسئولیت دارم؟ معنی نداره واقعی که زن منی هر وقت دلت میخواد بیای، هر وقت دلت میخواد بیای. من کی هر وقت دلم خواست رفتم، هر وقت دلم خواست اومدم؟ چه؟ الان کجا میخوای بری؟ گفتم با مهتاب قرار دارم. با مهتاب قرار دارم؟ یعنی چه؟ این حالا آدم و پایی منتظرتن. بهشون بگو فردا بیام، من امروز نمیتونم. این بچه بازی چیه در میاری نازنی؟ پا تا از این درد بذاری بیرون دیگه حق نداری برگردی. هر کاری دوست داری بکن. مهرداد تو اینجا چی کار میکنی؟ سلام نازنین. سلام. سلام مهرداد. بعد موقع اومدم برم یه روز دیگه بیام. نه چرا؟ اتفاقا خیلی هم به موقع اومدی. من بهش گفتم بیاد. گفتم بیاد در جریان همایش قرار بگیره، شاید یه گزارش چیزی تهیه کنه. کار خیلی خوبی کردی. روز به بعد میگه چی کار باید بکنی. شب زود بیا خونه. خدافظ. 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 نبینم دختر خاله من اذیت کنی. بله بله کاملا حق با ایشونه. از طرف من عذرخواهی بکنید، بگید که من خودم تماس میگیرم. باشه باشه. بابا اصلا نمیدونم این روزا چش شده، یه جوری انگار داره به زور منو تحمل میکنه. چرا تیبه چرا روز نمیتونستی بیا سر کنم؟ این نیست که. نمیگم کارش درست بوده، ولی چون تو شوهرشی داره برات بهونه میاره. آخه قضیه فقط سر کار نیست، تو خونم وضعیتمون همینه. تا میرسم خونه یا میره خودشو تو آشپزخونه حبس میکنه یا میره اونور خودشو به خواب میزنه. دو کلمه حرفم بخوام باش بزنم وا ویلا دعوامون میشه. به خدا نمیدونم چی کار باید بکنم. کارو تعطیل کنیم بریم مسافرت. اونم اومد. پخش کنید لطفا. باشه چشم. صد دفعه بهش گفتم، گفتم بیا بریم سفر، گفتم میخوای خود کارتو کمتر کنم، گفت نه من کارمو دوست دارم، دلم میخواد کار کنم. وضعیت کار کردنش هم که دیدی. میخوای من باهاش حرف بزنم؟ چی میخوای بگی؟ میخوای بهش بگی تو رو خدا بیا این روزبه رو دوست داشته باش؟
نه نازنین دیگه منو دوست نداره، اینو خودم میدونم. چرت و پرت میگی؟ شما همچه عاشق و مشروب هم بودی که دانشکده رو به هم ریخته بودی. باشه بن چطور بود؟ مال موقع نامزد بازیمون بود، ممنون خوب بود. الان دیگه همه چی عوض شده. داری شلوغش میکنی؟ آره آقا دارم شلوغش میکنم، اصلا بی خیال حرفای من. تلفن تو جواب بده بریم به کارمون برسیم. منصوریه، بعدم بهش زنگ میزنم. سلام. نه دفتر نمیام. ناراحت؟ شما جای من بودی چه حالی داشتید؟ نه بحث این نیست که من قبول ندارم شما قصدتون کمک بوده. من میدونم شما با همه اون بچه‌های دفتر میخواین یه جوری هوای منو داشته باشین دیگه، آره؟ ولی چه نمیخواین باور کنین که من شاید نخوام شما این کارو بکنین. من نمیخوام شما محبت کنین به من. شما نمیخواین باور کنین که اتفاقی که تو زندگی من افتاده همه چی رو عوض کرده. من دیگه مهتاد سابق نیستم. همه چی عوض شده. من عصبانی نیستم آقا. من نمیتونم بیام الان. تو مهد نارگلم، مربیش میخواد با هم حرف بزنه. فردا آره فردا میتونم بیام. باشه خدافظ خدافظ. آقای نادری، وضعیت روحی نارگل اصلا خوب نیست. مدام از بچه‌های دیگه فاصله میگیره. همش یه گوشه تنها نشسته. نارگل دختر شادی بود، اما الان به زور چند کلمه هم با دوستاش حرف میزنه. اونم موقعیه که میخواد سر اسباب‌بازی با یکیشون دعوا کنه. خب طبیعیه، اتفاق کوچیکی که تو زندگیش نیفتاده زمان میبره تا با موضوع کنار بیاد. درسته طبیعیه، ولی اگه ما نسبت به وضعیت الانش بی تفاوت باشیم ممکنه مشکلش بعدها بزرگتر بشه. خانم هاشمی میگی من چی کار کنم؟ من هر کاری از دستم برمیومده براش انجام دادم. دیگه واقعا خودم هم گیج شدم تو این وضعیت چی کار کنم. خب برای همین گفتیم شما بیاین اینجا تا باهاتون صحبت کنیم. شما باید اجازه بدیم ما بهتون کمک کنیم. پیشنهادتون چیه؟ میخواین چیکار کنم؟ ببینین من میدونم شما قبلا راجع به این موضوع تعیین تکلیف کردین. میدونم که به خاطر وضعیت جسمی نارگله که نمیذاریم با ما بیاد اردو. فردا داریم همه بچهای همسن و سال نارگل رو میبریم حوالی دماوند. اگه اجازه بدین با ما بیاد حتما تو روحیش تاثیر داره. باشه راجبش فکر میکنم. آقای نادری، فردا اگه نارگل بیاد مهد ببینه همه دوستاشو بردیم اردو، بیشتر قصه میخوره ها. ایالش بعد شد چی؟ آخه تو این دو سالی که نارگل تو مهد ما بوده سابقه هیچ حمله آسمی نداشته. من بهتون قول میدم هممون حواسمون بهش هست. خود منم که دلم نمیخواد براش اتفاقی بیفته. باشه، فقط قول بدین سایی مراقبش باشه. مطمئن باشی من از کنارش تکون نمیخورم. خوبه، خدافظ. خدا. الان وقت خوابه، بازی بسته دیگه، باید بخوابی عزیزم. صبح نمیتونی بیدارشی، اون وقت نمیتونی با دوستات بری اردو. خب اصلا نمیخوام برم. باید بره، قربونت برم، شب بخیر. اگه به مامو گفتم دارم نمیخواد برم، نمیذاش برم. شب بخیر بابایی. من دلم خیلی واسه ماما فریبا تنگ شده، اونم دلش واسه من تنگ شده. آره بابا، ماما فریبا هم دلش برای تو تنگ شده. پس چرا نمیاد پیشم؟ آدم هایی که میرم پیش خدا دیگه هیچ وقت نمیتونم برگردم بابا. حالا من مامانم رو چه جوری ببینم؟ شما اگه چشاتو ببندی و بخوابی حتما مامانتو میبینی. بخواب. باشه؟ باش. ببن دیگه.
بله خودم هم بفرمه. آها صبر کن آقا جون، صبر کن. من نمیدونم شما کی هستی، داداششی، برادرزادشی، هر کی هستی برای خودتی. من حرفمو زدم آقا. فکر می‌کنی من خودم بچه ندارم؟ فکر می‌کنی حال روز بچه من الان خوبه؟ حرف من همون حرف دادگاهه. من رضایت بده نیستم آقا. شما هم دیگه اینقدر زنگ نزنید. هر چی میکشم از دست تو. بچه یواش یواش بریم بالا. آفرین بوده کسی نبود باش همی داریم میریم اردو. آره بچه جا بریم همه جا شن دیگه. اینجا چیکار میکنی؟ من باید با تو حرف بزنم. اینجا جلو مهد دخترم اومدی از التماس کنی من رضایت بدم؟ آره نه نه باور کنی من به خاطر این اومدم اینجا. چی میخوام بگی خانوم؟ حرف جدیدی داریم؟ خسته بوده از قصد که نزده. خسته بوده میتونسته بخوابه، برای چی رانندگی کرده؟ غلط کرده، پشیمونه. اینجوری زن من زنده نمیشه. آقا حالا شما بزرگی میکنیم میبخشیم. خانم شما هم نباید اینطور میپرید وسط بزرگ را. حالا دیگه تقصیر زن من شد. آره من غلط بکنم از این حرفا بزنم به خدا بچه هم گناه دارن. دختر منم گناه داشت. تکلیف شوهرت روشنه، تو هم اگه انسانیت طالب باشی این برا پیدات نمیشه. نمیخوام دخترم ببیندت. به خدا خودش پشیمونه. من که میدونم حرف دیگه نیست آقای نادری. آقای نادری من که میدونم حرف دیگه نیست. بهزاد کن. بهزاد؟ کن براست. بهزاد بعد درستش کن بره. باشه یاد نره ها. جانم تو مسئله منو به این روز انداختی؟ آره یکم تو صفحه بندی جا کم آورده بودم من کوتاش کرد. اینجوری آخه اینجوری؟ سخت دستش برداشتی فکر کم میشه، نگفتی گل میزنی به کل گزارش هم؟ مهدا جان مثلا من اصلا فکر نمی کردم تو اینقدر ناراحت بشی. معلومه دیگه اگه یه ذره فکر می کردی به خودم زنگ می زدم میومدم درستش می کردم. اینجا چه خبره؟ نگاه کنم ببینی چی کار کرده با گزارش من. برین سر کاراتون. خب مشکل چیه؟ تهش رو حواس. فرض کن که تهش رو حواس. من دفعه اول اینجوری شده، پیش میاد دیگه. ولی میتونستیم به خودم بگی نه؟ من دیروز چند دفعه بهت زنگ زدم، ازت پرسیدم میای یا نمیای، گفتی نمیای. گفتی یا نگفتی؟ گفتم. شما شرایط منو میدونی آقا منصور. بس کن با این شرایط. شرایط مهدار تو زنتو از دست دادی، اتفاق بدی هم بوده. ما هم نمیگیم نه. ولی فقط تو که مشکل نداری. مشکل هیچ کس مثل مال من نیست. همه این بچه‌هایی که اینجا کار میکنن هزار تا مشکل دارن، میشه میان سر کار. تو اصلا مشکل زندگی بهزاد می‌بینی چیه؟ بهزاد چه مشکلی داره تو زندگیش؟ صبح میاد سر کار، شب میره پیش زن و بچه‌ش. منم که صبح تا شب باید با یه بچه تکلیف کنم. بهزاد هفته پیش یه کلیه‌اش از کار افتاد. میدونی اصلا اون چه حالیه؟ نمیدونی. برای اینکه فقط به خودت فکر می‌کنی. چرا به من چیزی نگفت؟ گزارش دارم من گفتم کم کنه. اون خودش دلش نمیخواست. بس تقصیر خودت بود. خانم مسئولی ببخشید. خانم یه 5 دقیقه. اول کار خیلی واجبه. بفرمایید. آقای نادری از مهد کودک دخترتون تماس گرفتن. گفتن که مثل اینکه توی اردو بهش حمله آس دست بده، حالش خوب نیست. برنامه جای همون دوره. چطور برنامه؟ برنامه جای همون دوره برای اتمام آتیش گرفتن. الان براتون میارم.
ببخشید. بله بفرمایید. خانم دختر من کجاست؟ دخترتون؟ نارگل نادری از مهد آورده بودن 4 سالش. بله بله آورده بودنش اینجا. الان کجاست؟ یکم که حالش بهتر شد با آمبولانس بردن تهران، همون بیمارستانی که پرونده داره. پدرم اون بچه بود که آورده بودنش. اینجوری درست نمیشه ها. اگه بخوای به دخترت برسی باید با یه ماشین دیگه بری. تو این بیابون ماشین از کجا پیدا کنم؟ مستقربی هستم، دکتر درمونگاه. میتونم برسونم به تهران. واقعا؟ آره؟ خودت بخوای بری تا فردا ماشین گیرت نمیاد. به مربیش گفتم نبرنش اردوها، میگفت موازه بشم موازه بشم. اینم از موازبت کردنش. تقصیر اون بند خودام که نیست، بچه هست دیگه. دیدی دوستاش دور آتیش چی همان دارن بازی میکنن، اینم خواسته کنارشون بشه. دیگه نمیذارم بره مهد. فقط خدا کنه حالش خوب باشه. حالش که خوبه، اگه وضعیتش ثابت نمیشد من خودم اجازه نمیدادم ببرنش تهران. خیالت راحت باشه. شما همیشه این مسیر رو میرید و میان؟ گاهی که تهرون کار دارم یه سری میزنم، ولی زندگی رو جمع کردم بودم تو همون روستایی که دیدی زندگی میکنم. خیلی هم خوب و راحت. مزاحم شما هم شدم. رسیدیم تهرون، من ماشین میگیرم میرم بیمارستان. شما بریم به کار خودتون برسید. من یکم جز این که شما رو برسونم به دخترتون کار دیگه ای ندارم. با من تعارف هم ندارم. نارگل کجاست؟ حالش خوبه. سلام بابای. سلام بابای. خوبی؟ بله. الحمدلله چیز خاصی نبود. شانس آوردیم یه دکتر خوب اونجا بود. بله شانس آوردیم، خیلی هم شانس آوردیم. شما با این ماشین اومدی دنبالم؟ آره بابای. سلام عمو، شما اومدی؟ سلام عمو جون، حالت خوبه؟ پیش مریم بقیم پیش با عمو زرگنم؟ نه گفتم تو فعلا مهد نمیری بابا. سلام. سلام مادر. سلام مامو. مگه نمیای تو؟ نه تا برم یه فکری برای ماشین بکنم شب شده. مهتاد. مهتاد صبر کن مادر. خوبی تو؟ چرا باید بد باشم؟
مهتا چرا دروغ میگی؟ تو داری خودت از بین میبری، این بچه‌رم داغون کردی. هرچی هم که بهت میگیم گوشت بده کار نیست. میگی چیکار کنم ماما؟ میگفتی نارگلو بیشتر بیارم پیشت، آوردم. دیگه مهد نمیره. یعنی چی دیگه مهد نمیره؟ این بچه تمام تفریح زندگیش اینه که بره مهد. اگه مهد نره که داغون میشه. الکی نگرانی، عادت میکنه. عادت میکنه؟ مگه تو عادت کردی که اون عادت کنه؟ از وقتی که فریبای تو مامان تو خود سرساب خلق خودتو منو تنگ نکن. باشه. خدافظ. مواظب خودت باش. صاحب ماشین شمایی؟ بله. خب مرد حسابی، چرا سویچی نگذاشتی اینجا؟ از صبح تا حالا من گیری سویچم. آخه زحمت شما میشه. زحمتی نداره، کاری که دکتر سفارش کنه ما هم مجبوریم سفارشی تحویل بدیم. دست دارن سویچ. خب تا من ماشین تعمیر میکنم میری خونه دکتر یه چای میخوری، بعد بیا ماشین تعمیر بگیر و برو خونش؟ آی بابا پلو درمانگاست. دست شما درد نکنه، واقعا نمیدونم چجوری زحمتاتون رو جبران کنم. خواهش میکنم، من که کاری نکردم. نه جدی میگم، خیلی دلم میخواد یه کاری بکنم. مثلا اگه تو این درمانگاه اگه کمکی چیزی کاری از دستم برمیاد حتما بگیم به. لازم نیست برای من کاری بکنی، اما اگه دوست داشته باشی میتونی برای یه آدمای دیگه کارایی بکنی. آدمای دیگه؟ ببین من عضو یه زنجیره خیریه ام که اعضای اون بدون هیچ گونه مزد و مواجبی مشکلات دیگران رو حل و فصل میکنن. درمانگاهی که تو این روستا زدم، کاری که برای شما و امثال شما کردم، همش به خاطر تعهدیه که به این زنجیره دارم. ایده اولیه‌اش مال خودتونه؟ نه، یه آقایی به نام معینی، وکیله، اون بانیشه. معینی؟ بله. مسعود معینی؟ چه خوب میشناسینش ها؟ بس همه اینا زیر سر اونه. آره؟ چی زیر سر کیه؟ بابت لطفی که در حق من و دخترم کردین واقعا ممنونم، ولی به اون آقای معینیتون بگین من رضایت بده نیستم. متوجه حرفاتون نمیشم. خانم قلی‌پور دارم بهت اختیار میکنم، پا تو از گلیمت دراستر نکن. وقتی میگم رضایت نمیدم یعنی رضایت نمیدم. تو دکتر رو نمیشناسی؟ اگه یه بار دیگه تو و وکیلتون آقای دکتر رو دور بر خودم و دخترم ببینم میرم از دستت شکایت میکنم. همینی که گفتم. اینجوری نمیشه، همین امشب تکلیفمو روشن میکنم. آقا نمیخواد زندگی کنه، طلاقش میده. واسه واسه طلاق چیه؟ خب وقتی منو نمیخواد چیکار بکنم؟ چیکار میتونم بکنم؟ هر کاری میتونستم کردم. الان تنها لطفی که حداقل در حق خودم میتونم بکنم اینه که اول من بگم طلاق. مگه مسابقه است؟ تو الان عصبانی یه چیزی میگی بعدم پشیمون میشی. همین حالا که تصمیم نگرفتم، خیلی وقت دارم بهش فکر میکنم. اگه تا الانم چیزی نگفتم فقط به خاطر این بوده که نمیخواستم بعد از فریبا تو خونه باد. من شرمندم مرتا جون، دیگه نمیتونم تحمل کنم. دیوانه بازی در نیار. نازنین از بچگیش گوشه‌گیر و ساکت بوده. من میرم باش حرف میزنم درست میشه. نازنین گوشه‌گیر بوده درست، کم حرف بوده درست، ولی دیگه دروغگو نبوده. پری روز کارشو ول کرده میگه میخوام برم میشه مهتاب. مهتاب دو ساعت بعد به من زنگ زده میگه نازنین کجاست. جوابم که به آدم نمیده. نگو یه راست رفته خونه. مرتاد دختر خالت دیگه منو دوست نداره. ماما سلام. نه نگرانی چی؟ من تهرانم. آره میام حالا. خب میبردیش پارک تا بهونه نگیره ماما. بهش بگو من الان میام، گریه نکنه. باشه باشه، خداحافظ. فکر میکردم از ماشین دیشبیه بیشتر خوشت میومد. نه نه نه، من ماشین خودم رو دوست دارم، چون بابا منو با این میبرد. نه نارگل بابا بیا شام.
نارگل، بیا ببین بابا چه املتی برات درست کرده. بیا دختر بخور. نه نمیخوام. نمیشه که غذا نخوری. خیلی خوشمزه است. باید بخور. بابا خیلی خوشمزه است. دختر وایسا. دیگه مثل دیروز بابا رو نترسونی ها. اگه نترسونم میذاری دوباره برم مهد کودک پیش مریم جون؟ نه تو بری مهد کودک، بابا دوباره نگران میشه. پیش خودم باشه بهتر نیست؟ نه زیاد نگران نباش، مامان با همه. ها؟ دیروز وقتی که حالم بد بود دکتر گفت الان زنگ میزنم مامانم بیاد پیشت، اما من چون حالم بد بود بهش نگفتم مامانم رفته نیست، ولی فکر کنم مریم جون بهش گفته. بعد هم دکتر اومد بهم گفت مطمئنم که مامانت پیشته. بعد بهم گفت یه نفس عمیق بکش، منم نفس عمیق کشیدم، بعد حالم خوب شد. بابا هم دکتر راست گفته؟ آره بابا راست گفته. پس برم من؟ با برم دیگه، بابا برم دیگه. برو با. آخ جون، آخ جون. سلام پچه، نمیای تو؟ بیا بریم روز به چیز شده یه اومد اینجا؟ نمیدونستم کجا باید برم، نمیدونستم با کی باید حرف بزنم، نمیدونستم امروز بهت گفتم نازنین باش حرف زدی؟ نگفتم بهش نگو؟ قبل از اینکه من چیزی بگم اون گفت. نازنین مریضه، سرطان. تو این مدت هم همش نگران بوده که من ناراحت نشم، و من به جای اینکه بفهمم اون حالش خوب نیست همش تو این فکرهای احمقانه بودم. مطمئنی؟ خودشم تازه مطمئن شده، به خاطر همینم به من گفت. اون اومده بود بهم بگه که مریضه، من میخواستم بهش بگم که تنهایی از پس هیچی بر نمیاد. آخه بدون نازنین چی کار کنم؟ یعنی چی بدون نازنین؟ هنوز که خدای نکرده. نه هیچ بلایی سر نازنین نمیاد، هیچ بلایی سرش نمیاد. وای مرداد چقدر اشتباه کردم، تبلی درد میکشید، من نمیفهمیدم. حالا که فهمیدی باش باش. هستم دیگه، تا یه لحظه هم تنهاش نمیذارم. هستم بابت برخورد دیروزم تو بیمارستان متاسفم. شما بهترین کارو برای نارگل کردین. خواهش میکنم، من به شما حق میدم. تو یه روزی که نارگل نیومده مهد خیلی دلش برای شما بچه‌ها تنگ شده. ما هم دلمون برش تنگ شده بود. خانم هاشمی یه سوال، شما به دکتر نارگل گفتین مادرش رو از دست داده؟ بله راستش دیروز توی بیمارستان گفتم با مادرش تماس بگیرم، منم بهشون گفتم.
چطور؟ نباید میدونست؟ نه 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 تو رو نیست، فکر کنم یه سوء تفاهم شده، خودم درستش میکنم، با اجازه. خوب واسه گزارش بزنم رسیده دارم میرم دنبالش. به منصوری بگو. حالا پسرت چطوره؟ بهتره. تو از کجا فهمیدی؟ خودت نباید بهم میگفتی؟ اینقدر تو این روزا دردسر داری که من گفتم چرا این چیزا رو بهت بگم. و اینجور چیزا رو نمیخوای به من بگی، بس به کی میخوای بگی؟ هیچکی. اگه کاری داشتی بهم بگو. باشه باشه. خدافظ. خدافظ. سلام. سلام، بفرمایید. میتونم آقای معینی رو ببینم؟ بله، چند از تشریف داشته باشید لطفا. ممنون. نیومدم رضایت بدم. رضایت بدم نیستم. شما نخواهی رضایت بدی، من نمیتونم مجبورتون کنم. پس لطفاً حرفشو وسط نکشی. اومدم بگم اگه هنوز دنبال خبرنگار میگردید میتونید رو من حساب کنید. خوشحال میشم کمکمون کنید. اتفاقی یکی از اعضای زنجیرتون رو دیدم. اولش فکر کردم دیدنش نقشه‌ای بوده از طرف شما، ولی وقتی فهمیدم سوء تفاهم بوده و باش حرف زدم یه چیزایی رو برام توضیح داد. ولی فکر کردم با شما که بانی این کار بودید صحبت کنم بهتره. برام جالبه بدونم چی شد که همچی ایده‌ای به ذهنتون رسید؟ چی شد تصمیم گرفتید یه همچین ستادی رو اندازی کنید؟ راه اندازی این ستاد رو مدیون اون ایده و لطف بزرگی که در حقم شد میدونم. اون ایده باعث شد که من نگاهم به زندگی عوض شه. اشکالی نداره بهم بگید چه جوری؟ من آدم موفقیم. همیشه هم آدم موفقی بودم. چه تو کارم، چه تو درس خوندنم، چه تو زندگی. کم شده پرونده ای رو ببازم. تقریبا همه پرونده هامو بردم. آدم های موفق یه دشمن دارن، اونم غروره. غرور باعث میشه آدم فکر کنه که از پس همه چی برمیاد. یه بار که یه پرونده خیلی سخت و برنده شدم، برای استراحت رفتم شمال. من همیشه برای شنا میرم دریا، اما اون دفعه جایی رفتم که شنا ممنوع بود. خب من اهمیت ندادم، چون فکر میکردم که از شنا کردن خودم خیلی مطمئن. یه دفعه وسط دریا از اول پام گرفت. نگار دریا داشت منو میکشید تو خودش. من مسعود معینی، وکیل پایه یک دادگستری، داشتم با غرور خودم تو دریا غرق می‌شدم. هرچی دست و پا می‌زدم دیگه فایده‌ای نداشت. انگار بیشتر فرو می‌رفتم. دیگه چاره‌ای نداشتم. خودم رو سپردم دست خودش.
اون مرد تو ساحل منو دیده بود و اومد کمک. خیلی دیگه هم تو ساحل بودن که این کارو نکردن. واقعیتش اگه خودم هم بودم این کارو نمیکردم. منم بودم این کارو نمیکردم. تو این گیرو داری که آدم ها فکر میکنن با کلا خودشونو صفر بچسبن، دیدنی هم چه آدمی برای من عجیب بود. عجیبترم این بودش که وقتی خواستم یه جوری ازش تشکر بکنم قبول نکرد. نجات غریقم نبود که بگم نجات من وظیفش بوده. یه آدم عادی بود که اومده بود شما تنهایی زندگی کنه. باز مالی خوبی هم نداشت. پس صاحب اصلی این ایده اون بوده؟ نمیدونم. ولی اون بود که این ایده رو به من گفت. به هر حال کارش قابل تقدیر بود. ولی من زنمو به خاطر مرگش سرزنش میکنم. اگه اونجوری یه نفر نجات نمیداد، خودش الان زنده بود. زندگی من و دختر من به هم نمی. نمیدونم، به هر حال هر کسی یه جوره. من که الان اصلا حاضر نیستم اون شخصی که زنمو به خاطرش از دست دادم ببینم. نمیخوام تو کارت دخالت کنم چون بهت قول دادم، ولی دوست دارم تو این کار بهمون کمک کنی. ولی دوستانه بهت میگم نگاهتو به این موضوع عوض کن. مرگ زنت مرگ کمی نبوده، جون یه آدم رو نجات داده. بابت امروز ممنون. دوباره هم دیگر میبینیم. یه بابا هواپیما. هواپیما. نه بابا بده خودم بخورم. برای چی؟ برنجون گفته من بزرگ شدم خودم باید غذامو بخورم. آفرین باریکلا. بیا خودت شروع کن. سلام دکتر. سلام، روزت بخیر باشه. خوبی؟ این جوانی که اومدم واسه تهیه گزارش اومده. آره رضا جان، همسرم که مرد خیلی تنها و بی‌کس شدم، به خصوص که بچه هم هر کدومشون یه گوشه دنیا توی درس و زندگی خودشون بودن. البته خیلی از من خواهش کردن برم پیششون باشم زندگی کنم، ولی من دوست دارم همینجا بمونم، همینجا زندگی کنم، همینجا بمونم. تا اینکه یه روز یه دعوتنامه اومد مطبم که ازم دعوت شده بود عضوی از این زنجیره بشم. معینی اونو دفتر خیلی ها فرستاده بود، یکیشم من بودم. قبل از اینکه این دعوتنامه بیاد دفترم من بارها از جلوی این ساختمون رد شده بودم، اما انگار اصلا ندیده بودمش. یکی که از بیرون نگاه کنه فکر میکنه ما میایم اینجا تا به یه سری بچه‌ای که مثلا نیازمندن کمک کنیم، اما واقعیت اینه که من خودم بیشتر از این بچه‌هایی که پدر معنویشون هستم به کمک کردن نیازمندم. من میام اینجا که خودم احساس تنهایی نکنم. چطور بود؟ عجیب. چرا عجیب؟ آدمیزاد از اول خلقت محتاج محبت بوده، هنوزم هست. آدرس اون آقایی که ایده رو داده میخوام. برام جالب شد ببینم ایده از کجا اومده. فکر میکنم به درد گزارشم بخوره. آدرس مشخصی نداشت ولی محل کارش میدونم کجاست. حدودش هم بگی پیداش میکنم. باید پرسجو کنه.
بدید. کسی هست؟ بفرمایید. سلام. سلام. من زلاغ محمد رحمتی خودم هستم. نادری هستم. خبرنگار. خوشبختم. اصلا نفهمیدم چی شد. نه اصلا فکر نکردم. یه هو زدم راه. دو ثانیه دیر ترسیده بودم بنده خدا غرق شده بود. بعدشو بگین. بعد چیو؟ به معینی چه پیشنهادی دادین؟ گفتین سه تا کار خوب بکنه دیگه. چرا همچین پیشنهادی بهش دادین؟ حرف بعد زدم. طوری شده. معینی تو در سر افتاده؟ نه اتفاق خیلی هم خوب شده. هم برای معینی هم برای خیلی های دیگه. خوب الحمدلله. فکرش چجوری به ذهنتون رسیده بود؟ ایده خودتون بود یا کس دیگه‌ای بهتون گفته بود؟ این یه کسی بهم گفت که در حقم یه لطف خیلی بزرگ کرد. میشه بگین کی؟ خواهرم. الان اینجاست میتونم ببینمش؟ نه خواهرم تهرانه. معلم تهران زندگی میکنه. منم بعد از اون اتفاق اومدم شمال وگرنه منم تهران زندگی میکنم. یه خورده باید واسه خودم تنها باشم. آقام خدا بیامرز حسیر باف بود. سرشو که گذاشت زمین یه خونه قدیمی کلنگی داشت. دست درد نکنه. ببخشید من قند یادم رفت بیارم. مادر من 15 سال پیش شب خوابید و صبح بیدار نشد. من موندم و محبوبه خواهرم. محبوبه لج نکن. من هرچی میگم به خاطر جفتمونه. صلاحتو میخوام. بی خود پای منو عصب نکش. تو فقط به فکر خودت. بابا یه خونه میخرم بهتر از این. تو به من اطمینان کن. اگه پشیمون شدی بابا من هر کاری رو بخوام شروع کنم سرمایه میخوام دیگه. هر کی میخواد کار شروع کنه میاد خونه زندگیشو میفروشه. تو چرا میخوای یه شب رای 100 ساله بری؟ 5 سال پیش فرداش همه سرمایه آقا جون به باد دادی خیالت راحت شد. حالا میخوای خونه زندگیشو به باد بدی. بابا بحث 5 سال پیش یه چیز دیگه است. بعد اون موقع مگه کلا چقدر بود؟ هر چقدر که بود. با 4 میلیون من شریک شدم. تازه اونم اگر بهتا جلوی ساده بیشی نویش که تا الان 10 برابرش برگشته بود. برگشته. ببین این دفعه فرق میکنه. پسره گفته دوبار بریم چین و دبی. سر یه سال پولمون حداقل دو برابر میشه. آره. 10 برابر میشه. محبوبه. محبوب. دربار خاکی آقام راست میگه. دربار خاکی آقا جونو قسم نخورا. تازه هفتش گذشته شروع کردیم میخوای زندگیش آتیش بزنی. اگه سالش گذشته بود به خدا انقدر دلم نمیسوخت. چی یه ذره حیا داشتی تو. رفت یه مدت خوابگاه تا امتحاناش تموم شه منم سر عقل بیام. محبوبه راضی بشه نبود. منم انگار که خوره افتاده بود به جونم تا خونه رو نمیفروختم و پول جور نمیکردم آروم نمیشدم. اون بابایی که قرار بود کارامو درست کنه مدام در گوشم میخوند داره دیر میشه ها داره دیر میشه ها. یه رو بیشتر نداشتم. به چهل آقام نرسیده بود که یه وکالتنامه با امضاش جعل کردم که یعنی آقام کل خونه رو به نامم زده. خونه رو با کل اسبابش فروختم. به محبوبم زنگ زدم که پرچی میخواد بیاد ببره. باورش نشد تا اینکه همسایه ها بهش خبر دادن که همه چی رو حراج کردن. اگه میدونستم به این قیمت میخوای بگی یا نمی آوردمشون بیرون. اینو چند برمیداری؟ این دیگه نهایتش 500. 500؟ آره. بی حساب چوبه. باشه پوسیده است اصلا بردار برای خوده. آقا اینو کجا میبری؟ بعد رو برون 500 تومن هم نمیخواد بدی. جبانه داشت بیا تو جا. جد مرسی به خدا که نرشن. ببینم چی کار داری میکن تو؟ دارم وسایل خونه رو میفروشم بهت که گفته بودم. اینه مال منم هست. سه روز پیش بهت برگشتم گفتم بیا اینا رو بردار ببر. نه ایمدی. منم دارم میفروشم. تو بیجا میکنی. مگه میذارم بخونه زندگی ماتیش بزنی؟ کاری نمیتونی بکنی. اگه اون موقع که بهت گفتم بذار من خونه رو بفروشم میذاشتی الان این کارا رو باید نمیکرد. تقصیر من نیست. دوست داره زور بالا سرت باشه. محمد چرا خدای کاری نکن تنها آقا جون تو گور بلرزه. یه اون با آبرو زندگی کرده بود جلو مردم مایه بیابرویش نشو. من چیکار به حرف مردم دارم؟ تو خیلی ناراحتی.
فکر کن دیگه برادر به اسم من نداری، فکر کن منم مردم. محمد محبوبه نتونست ثابت کنه وکالت نامم جعلی بوده. فهمیدم دلشو شکوندم، ولی پیش خودم گفتم وقتی پولدار شدم برمیگردم و بهش ثابت میکنم که در مورد من اشتباه میکرده. قربون خدا برم، دوما نشد که خوردم زمین. رفیقم با رابطش پولا رو برداشتن بردن، منم تو بندر عباس قال گذاشتم. سه ماه حیرون دنبالشون میگشتم، آب شده بودن رفته بودن تو زمین. تاجر نشدیم، ولی در عوض کار خوب پیدا کردم. این کار یه پیرمرد بهم یاد داد، وقتی قصه‌مو شنید فهمید در به در یه لقمه نونم، گفت هرچی هم که دست داده باشی دستات که هنو داری. اوضاعم که بهتر شد برگشتم تهران. محبوبه رفته بود با خاله‌مون زندگی میکرد. تازه عمقه بود که فهمیدم با این کارام چه بلاهایی سرش اومده. کمترینش این بود که چون نتونسته بود پول دانشگاهشو جور کنه، مجبور شده بود ترک تحصیل کنه موقتی. البته من که برگشتم دیگه واسه خودش خانم معلم شده بود، رو پای خودش وایساده بود، داشت میرفت ادامه تحصیل بده. رفتم در مدرسهش، بهش گفتم اشتباه کردم، غلط کردم، به خاک سیاه نشستم. چرا فکر میکنین هر کاری دلت میخواد میتونی بکنی بعد بیایی بگی ببخشید؟ حق با توه، من جبران میکنم. بابا من و تو که غیر از هم کسی دیگه نه، من داداش ندارم، خود خواستی که نباشی. الان تنها برادری در حق منه که بری دیگه مزاحم من نشی. من جبران. وای ولم کن. ولی من بازم رفتم، انقدر رفتم که دیگه خودم خسته شدم. وقتی فهمیدم دیگه نمیبخشدم اومدم اینجا. بعضی وقتا که یه عروسکی یه سبد قشنگی چیزی درست میکردم میفرستادم براش مدرسه. اینجوری فکر میکردم شاید یاد بابامون بیفته و منو ببخشه. تا اینکه یه روز واقعا منو بخشید. یهو سرم بلند کردم دیدم جلومه. این همه من رفته بودم دنبالش، جوابمو نداد، حالا خودش اومده بود سراغم. تا که میگفتی زمین آسمون به هم برسه منو نمیبخشی. چی شد نظرت عوض شد؟ زیادی شلوغش کرده، بیشتر به خودم لش کردم. دیگه نمیخوام لش کنم، میخوام داداش داشته باشم. محبوبه بخاطر این ایده منو بخشیده بود، میگفت این از یه آدم بزرگ شنیده. میتونم با خواهرتون هم صحبت کنم؟ به خاطر همین ایده هفته یه بار میره توی مدرسه دیگه به بچه ها درس میده. اگه فردا بعد از ظهر تهران برگردی میتونی تو همون مدرسه پیداش کنی.
حواست به خواهرت باشه. که زن باشی یادگار. برو به سلامت. سلام. سلام. خانم رحمتی؟ بفرمایید. نادری هستم. با برادر تو صحبت کردم. بله حالتون خوبه؟ محمد گفته بود تشریف میارید. ممنون. ببخشید اینجا چی تدریس میکنی؟ سن بچه های کلاستون خیلی با هم فرق میکنه. فعلا من چند تا از همکارم اومدیم برای رفع اشکال. با چند نفر دیگه هم صحبت کردیم، اگه بیان انشالله اوضاع بهتر میشه. پس یه جورایی دارید ستاد خیریه آموزشی رو اندازی میکنید؟ بله یه جورایی. ما بهش میگیم نظر فرهنگی. میخوان صدای من رو ضبط کنید؟ بله. میدونستید یه جای دیگه تهران یه ستاد به همین اسم رو اندازی شده؟ نه نمیدونستم. اینجا قرار کلاس تشریحشه، لطف میکنید تشریف بیارید بیرون. بله. خیلی ها توی این زنجیرن که نمیدونن زنجیر از کجا شروع شده. من میخوام نفر اولشون رو پیدا کنم. ببینید همه این معلم هایی که این همه را میان انقدر وقت میذارن واسه بچه ها، آدم های بیمشکلی واقعا تو زندگیشون نیستن. من به نظر من فکر میکنم هر کدومشون همون قهرمان هن که شما دارید دنبالش میگردین. همشون فقط به خاطر یه چیز میان اینجا، اونم کمک کردن به بچه هاست. شما با این گزارشتون میخواییم به کی کمک کنید؟ نمیدونم، شاید به خودم. ببینید من هر کاری که فکر میکنم درست‌تر دارم انجام میدم. شاید شما ندونین واقعا خیلی از زندگیشون با این ایده تغییر کرده. من میخوام قصه‌شو همه بشنوم. نکنه شما صاحب اصلی این ایده این؟ نه من صاحب این ایده نیستم. پس کیه؟ میخوام ببینمش. من یه آدرس بهتون میدم، شما تشریف بیارید فردا. فکر کنم بتونم بهتون کمک کنم. سلام. مهمونه میخوای؟ سلام، به موقع رسیدی. اگه چند دقیقه دیرتر اومده بودی رفته بودم. کجا به سلامتی؟ پایی مثل که قرار همایش برگزار کنی ها؟ من دیگه مسئولش نیستم، تحویل دادم. نازنین حالش خوبه؟ آره خوبه، داریم میریم سفر. الان توی این وضعیت نازنین نباید تهران باشه؟ دارویی، مراقبتی؟ خودش میخواد بریم. میخواد قبل از اینکه شیمی درمانی رو شروع کنه بریم مشهد زیارت. مثل که نذر کرده. ما نباشیم برای گزارش که میای. راستش اومدم همینو بگم. یه کاری دارم میکنم که برام شبیه نذره. تمومش نکنم دلم طاقت نمیاره برم سر یه کار دیگه. راجع به همون زنجیره خیریه ای که بهت گفتم. خب همون کاریو بکن که دوست داری. من الان تو همون اتوبانی هم که میگفتی. نمیدونم. آها آها متوجه شد. آره باشه اومدم. سلام خانم، حال شما؟ ممنونم، مرسی. نه خیلی بهتر شده، هم اخلاقی هم درسی. بذارید من برگشت رو شما بدم. بفرمایید. من زنگ می‌زنم نمره‌هاشو شخصا خدمتتون اعلام می‌کنم. ممنون. خواهش می‌کنم در خدمتتون هستم. خدا نگهدارتون، خداحافظ. من صاحب این ایده رو می‌شناسم. واقعا؟ بله. کی؟ اکبر امیرعلی کو. تو حیاطه. یه چند لحظه صبر کنید. تشریف بیارید. اون پسر رو نگاه کن، اونجا لباس چهارخونه پوشیده، لباس زرشکی و سرمه‌ای تنشه. میبینی چهارخونه؟ اسمش امیرعلیه، از بچه های کلاس خودم. اصلا شکل اون کسی نیست که فکر میکردم باید باشه. چرا؟ حتما پدر مادرش بهش یاد دادن. بعیده یه بچه همچین فکری بتونه بکنه. اتفاقا فقط بچه ها میتونن. شما میدونی این ایده از کجا اومده؟ من اول هر سال از بچه ها میخوام به اطرافشون یه ذره جدی‌تر نگاه کنن. بهشون میگم برید دور و برتون رو بگردین، فکر کنید ببین دنیای قشنگ‌تر چجوری میتونید داشته باشید. همیشه هم بهشون گفتم بی‌تفاوت نبودن به مشکلات مردم از سنت پیامبره. امسال هم بهشون گفتم هر کی برای تکلیف درسیش برداره یه ایده بیاره. امیرعلی هم این ایده رو آورد. بله. پدر امیرعلی به خاطر یک کلاهبرداری هرمی زندانه.
یه روز امیرعلی اومد پای تخته با این هرمو کشید. اگه یه نفر امیرعلی گفت فکر کرده اگه اون بتونه در حق سه نفر خوبی کنه، اون سه نفر هم هر کدومشون بتونن در حق سه نفر دیگه خوبی کنن، همینطوری ادامه پیدا میکنه. بعد یه زنجیره بزرگ از خوبیا درست میشه که باهاش میشه دنیا رو قشنگتر کرد. امیرعلی میگفت یه جور نظره. از حرفایی که تو کلاس با بچه‌ها در مورد فرهنگ و زندگی شهری زده بودیم به این نتیجه رسیدیم که خوبی کردن هم میشه یه فرهنگ باشه. اسمشو گذاشتیم نظر فرهنگی. به بچه‌ها گفتم اگه یه خورده بهش ایمان داشته باشن میتونیم عملیش کنیم. خودتونم ایمان داشتین؟ نه، از این شعارهایی که معلم‌ها سر کلاس میدن. من اصلا قبول نداشتم حرفاشو، ولی امیرعلی واقعا به حرفای خودش ایمان داشت. علی اولین کاری که برای عملی شدن ایدش انجام داد کمک کردن به همکلاسی کوچیکترش پیام بود. پیام همیشه گیر بچهای شهر مدرسه میافتاد که میومدن سر راه بچهای کمزورتر وای میسادن به زور کیفشون رو خالی میکردن. مشتاقی که یکی از بچهای قلدر مدرسه بود خیلی افتاش که یکی بیاد با قد و هیکل امیرعلی جلوش در بیاد. به خاطر اون اتفاق برای همیشه امیرعلی پاش از اون یکی پاش کوتاه‌تر شد، ولی هیچ کینه ای از مشتاقی به دل نگرفت، بخشیدش. دیگه وقتی اون تونست مشتاقی رو ببخشه فکر نمی کنم بخشیدن داداشم کار خیلی بزرگی باشه. بعضی وقتا بچه های کارهایی میکنن که واسه ما بزرگتره خیلی بعیده. گذشتی که امیرعلی در حق مشتاق کرد مسیر زندگیشو عوض کرد. من یکی از بهترین شاگردهای مدرسه‌مه. خب حالا بگو فکرشو میکردی ایدت اینقدر زود همه جا پخشه؟ نه. خوشحالی؟ بله. فکرش هم نمیکردی؟ نه فکرشو میکردم. خانم رحمتی همیشه میگه آدم هر کار خوبی کنه نتیجهشو میبینه. امیرعلی چی شد اسم ایدتو گذاشتی نظر؟ به خاطر اینکه نظر کردم. نظر چی؟ چیزی از خدا میخواستی؟ نظر کردم کارا خوب کنم تا خدا بابامو بهم برگردونه. بابات مگه چی شده؟ افتاده زنده. من میخوام قصه کارتو تو روزنامه بنویسم. خودت حرفی داری برای کسایی که قصتو میخونن بگی؟ من خیلی بزرگ نیستم. یعنی خیلی بزرگ نیستم که آدم زیاد دیده باشم، ولی خیلی تا حدودی که آدم دیدم ناراحتم. من فکر میکنم میشه دنیا قشنگ کنم. بهشون بگیدم تا آنش کنم. من نتیجه الو سلام خانم قلی‌پور، نادری هستم. میخواستم یه قراری با اتون بذارم برای فردا. دفتر آقای معینی. میدونین کجاست که؟ بله. پس فردا ساعت 1 میبینم اتون. خدافظ. اولی که ازت خواستم بیای اینجا برای تهیه گزارش ربط دو به پرونده قلی‌پور میدونستم. اصلا برای همین رفتم سراغ سردبیرت که برای گزارش تو رو بفرسته.
مثل دوست قدیمی هم ایده منصوری بود، میگفت اینجوری زودتر اعتماد میکنی. باید حدس میزدم شما اصلا هم دیگر رو نمیشناختید. اون بنده خدا نداشت خیر بود، نمیخواست تو اذیت بشی. میدونم. خانم قلی‌پورم وقتی فهمید تو میای اینجا اومد که خودش با طرف بزنه. من به تجربه بهش گفتم نباشه بهتره. وقتی هم راضی شد بره تو رسیدی و دیدیش که همه چی به هم ریخت. سلام علیکم. بفرمایید. سلام. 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 آقای نادری خبر خوبی براتون دارم. من رضایت میدم شوهر شما از زندان بیاد بیرون. خدا برادری کمت نکنه انشالله آقای نادری. به خدا نمیدونه خودش چقدر پشیمونه، ترسیده بوده دیگه بعد بخونم چیکار کنم. به خدا من و بچه هم تا اوام داریم مدیونتیم آقای نادری. خدا سایت بالا سر دخترت نگه داره انشالله. پول دیارم جور میکنیم میدیم بیاد بیرون. حالا پول دیارو جور من وقتی رضایت دادم دیگه از شما دیگه نمیخوام. شما مدیون من نیستیم، مدیون یه زنجیر خیریه اید که هم زندگی منو نجات داد هم شوهر شما رو از زندون آزاد کرد. اگه دلتون خواست میتونید اونجا جبران کنید. به حال شما الان عضوی از این مجموعه شدید. چش خیلی ممنون. ما حتما کمک میکنیم به این خیریه. یه مقدار پول من جمع کردم توی این مدت، همه رو میذاریم کمک میکنیم به این خیریه. حالا آزاد بشه بیاد بیرون، دستمون بازتر میشه، باز بیشتر میتونیم کمک کنیم. خانم قلی‌پور، این خیریه که از شما پول در نخواسته، اصلا هر کار خیلی صرفا مادی نیست. توی این خیریه هر کسی به اندازه توانش هر کاری ازش برمیاد داره دیگران نکنه. صبح بخیر. در اومد؟ بله. شایی میخوریم؟ بله ممنون. سلام. سلام آقا منصوری. خسته نباشی. تا سر صبح تا شروع کردیم خسته نشستی. اون موقعی که خسته هستی سایران به ده کار میکنم. بدون کمک شما هم که نمیشه. کاری نکردم. به اونه دیگه ازت قبول نمی کنم. دست تو افتاده گذاشته خوب ازت میخوام. چشم. شایی میخوریم؟ موفق باشی. نه ممنون. برای هم داشتی یقه اینو بشی. اینو گرفتم. آقا در خدمتتون بودیم. سلام آقای نادری، من گزارشتون رو خوندم، خیلی خوب بود، منتظر بودم بیاد. طوری شده شوهرتون اتفاق افتاده؟ نه نه مجید، انشالله به سلامتی فردا به لطف شما آزاد میشه. من حقیقتش من نمیدونستم، حقیقتش خواستم بگم شما چرا هیچ وقت نخواستین اون کسی رو که خانومتون خدا بیامرز نجاتش دادن ببینین؟ نمیدونم، مگه با دیدنش فریبا زنده میشد؟ بیشتر آزارم میداد. درست مثل میمونه که قلب عزیز تو سینه یه نفر دیگه ای بتپه، کسی که باعث مرگش شده. چرا این سوالو میپرسی؟ راستش اون وقتی که خانم شما تصادف کردین، یعنی اون وقتی که شوهر من رفت زندان، به هر دری زدم من بیگناهی اینو ثابت کنم. رفتم گشتم از این آدمایی که تو ماجرا بودن سراغ گرفتم، این کسی رو پیدا کردم که همسر شما نجاتش داده بود. بنده خدا اصلا نمیدونست چجوری اومده، چجوری تصادف کرده. رفتم دیگه در خونهشون دیدم وضع مالیش هم خوب نیست اصلا. تا حالا چه کاریه تو این شرایط؟ منم خانم بالاخره اصلا متوجه منظور شما نمیشم. آقای نادری، من چه عرض کنم، چطوری بگم خدمتتون؟ یه حقیقتش یه نفر هست، شما اسمشو جا انداختی تو این زنجیرت که خیلی هم مهمه، نباشه اصلا زنجیرت کامل نمیشه. کی؟ فریبا خانم، همسرتون.
خدا خانم، تو رو خدا خانم. خب این قورباغه چنده؟ هر چقدر دوست داری بده. برو اون بر، وای نستم تو سیاه.